تیتر اول امشب: اولین بازداشت در ایران بعد از شروع موج افشاگری‌ها از آزار و تجاوزهای جنسی. گفتگو با کسی که میگوید یکی از اعضای خانواده‌اش در کودکی به او تجاوز کرده تا لحظاتی دیگر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته وزیر خارجه ایران برای همکاری‌های بیشتر با آژانس اعلام آمادگی کرده. و وزیر خارجه آمریکا در نخستین پرواز مستقیم از اسرائیل به سودان وارد خارتوم شد. آیا توافق صلح بعدی اسرائیل با سودان خواهد بود؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. پلیس تهران یکی از متهمان به تجاوز را دستگیر کرده. این اولین دستگیری بعد از شروع موج بی سابقه افشاگری‌ها از تعرض و تجاوز در ایرانه. شاید مطرح شدن نام تعدادی از شناخته شده ترین چهره‌های هنری و دانشگاهی به رسانه‌ای شدن این اتهامات کمک کرده باشه، ولی این داستان محدود به گروه و طبقه خاصی نیست. تا لحظاتی دیگه با امینا ماهر گفتگو می‌کنیم، فردی که میگه یکی از نزدیکترین اعضای خانواده‌اش در دوران کودکی به او تجاوز کرده. امینا ماهر از برلین آلمان و مادرش مانیا اکبری از لندن با ما خواهند بود. در طول برنامه هم گروهی از خبرنگاران و کارشناسان برای بررسی خبرهای دیگر ما رو همراهی خواهند کرد. پیش از همه اما بریم به برلین. مانیا ماهر با ماست. مادر شما برای اولین بار، دست کم من از طریق پست ایشون متوجه این داستان شدم، اعلام کرد که یکی از اعضای نزدیک خانواده شما در کودکی به شما تجاوز کرده. البته گفتش که با اجازه شما این رو منتشر کرده. چه شد که تصمیم گرفتید چنین خبری که برای خیلی ها تابو هست رو به صورت عمومی منتشر کنید؟ سلام عرض میکنم خدمتتون و بیننده ها و شنونده های محترمتون. در واقع من اولین بار حدوداً 4-5 سال پیش بود، حالا تاریخ دقیقش رو نمیدونم، در رابطه با این موضوع صحبت کردم که به صورت 4 سال به طور مداوم توسط یکی از اعضای خانواده مورد تجاوز جنسی قرار گرفتم و البته ابعادی از این مسئله و چگونگیش مطرح نشده بود که در آخرین فیلم کوتاهی که ساختم در رابطه با اون صحبت کردم و سعی کردم به صورت بصری موقعیت روانشناسانه و تأثیراتی که از عذاب وجدان، شرم، نتوانستن، خودکشی و خیلی از عواقب دیگه‌ای که میتونه چنین خشونت جنسی بر فرد در واقع تاثیرگذار باشه رو مطرح بکنم. و بعد از اون خب این مسئله بازتر شد، ولی متاسفانه در واقع واکنشی که جامعه داشت و خانواده داشت و اطرافیان داشتن واقعا درد رو دوچندان کرد، به دلیل اینکه متاسفانه به خاطر اون تابوهای اجتماعی و ارزش‌های اخلاقی غلطی که وجود داره که ساختار سیاسی و ساختار قدرت اونها رو به جامعه تحمیل میکنه و جامعه اونها رو باز تولید میکنه، شکستن این تابوها و شکستن این سکوت‌ها همراه با یک هزینه گزافیه. و در واقع خوشحالم از اینکه به هر حال مادرم هم راجع به این موضوع صحبت میکنه و پست میذاره. من هم به همین ترتیب من در رابطه با این موضوع فیلم ساختم. فیلمم جشنواره مختلفی نمایش داشته و داره و نه تنها که ترسی از بیان این ماجرا ندارم، بلکه فکر میکنم سکوت کردن تنها کمک میکنه به افزایش خشونت جنسی و به اینکه متجاوزها راحت‌تر بتونن به کودکان دیگه یا به کسان دیگه وقتی که در موضع قدرت قرار میگیرن آسیب بزنن. و خب به هر حال در جوامعی مثل ایران که سیستم دیکتاتوری هست، این البته یک معضل جهانیه، همونطور که شما در برنامه‌های دیگه‌تون هم به این مسئله اشاره کردید. مسئله تجاوز و سوء استفاده جنسی یک معضل جهانیه، اما در ایران به خاطر ارزش‌های اخلاقی که عرض کردم، ساختار سیاسی اونها رو تحمیل میکنه به جامعه و سیستم دیکتاتوری، طبیعتاً شکستن این تابوها هزینه دوچندانی داره، به خاطر اینکه سایه مذهب وجود داره، ترس‌ها و شرم‌ها نسبت به حساسیت‌ها نسبت به این موضوع دوچندانه. و به خصوص در مورد بچه‌ها طبیعتاً خیلی موضوع پیچیده‌تر هست دیگه. به عنوان کسی که تجربه به این تلخی داشتید، مطمئنم که الان پدر و مادرهای زیادی دارن برنامه رو می‌بینن. پیام شما به اونها چه است که با بچه‌شون چه رفتاری بکنن که یک، مطمئن باشن موقعی که همچین اتفاقی افتاد از نظر روحی و روانی ضربه شدیدی نبینه؟ چون با مادرتون که صحبت می‌کردم میگفت که شما در کودکی سختی‌های زیادی کشیدید. میخوام بگم که در واقع درسی که دیگران میتونن بگیرن از تجربه تلخ شما چه هست؟
من فکر میکنم که باز شدن فضای خانواده و آموزش و ارتباط نزدیک با فرزند برای اینکه بتونه در رابطه با مسائل این چنینی، تابوهای این چنینی صحبت بکنه یکی از راهکارهاست، ولی انقدر مسئله پیچیده تر از این هست که فکر میکنم مجموعه ای از عوامل تنها میتونن به این ماجرا کمک کنن. من خودم به عنوان کسی که 4 سال مورد این خشونت جنسی به صورت مداوم قرار گرفته، در واقع میتونم بگم دلیل سکوت چندین ساله من، دلیل اینکه قدرت بیان کردن، قدرت شکستن این تابو رو نداشتم، هیچ چیزی نبود به جز دوری از خانواده، به جز نبود این فضای باز، به جز نبود آموزش، به جز آگاهی از حق و حقوقم به عنوان کودک، حق و حقوق کودکان که یه طبیعتا حق و حقوق بشره که در واقع این بدن من مال من هست و کسی اجازه تجاوز به این حریم خصوصی رو نداره. پوشش من، انتخاب من، تصمیم من هست، آزادی من هست، فارغ از جنسیت و هویت من، و من باید ازش مراقبت بکنم و باید نسبت بهش واکنش نشون بدم. و طبیعتا اگر یک فضای دیگه‌ای بود، یک جامعه دیگه‌ای وجود می داشت که مسائل جنسی که متاسفانه در جامعه ما بیشتر از هر جای دیگه تابو هست، راحت‌تر میتونست در موردش صحبت بشه و باز بشه، من فکر می‌کنم تعداد کسانی که میتونستن این تابو رو بشکنن و بپیوندن به این گروه و سبب بشن که حداقل به هر حال چیزی مطلق 0 و 100 که نیست، حداقل این آسیب شدید اجتماعی که پیامدهای بسیاری خواهد داشت برای جامعه ما، برای رشد فرهنگی ما، برای زندگی ما بیشتر باز بشه تا این آسیب حداقل کاهش پیدا بکنه. و من خیلی خوشحالم که الان داره این اتفاق میفته. ممنونم از شما. امینا ماهر در برلین. تصاویری هم که سمت راست تصویر میدیدید مربوط هست به فیلمی که امینا ماهر در کودکی در همون دورانی که مورد تعرض قرار میگرفت از سوی یکی از اعضای خانواده‌اش در اون بازی کرده بود. مادر امینا ماهر، مانیا اکبری، هم از لندن به ما پیوسته. خانم اکبری، میدونم که به عنوان مادر بسیار سخت هستش که در این مورد صحبت بکنید. شما بالاخره این شجاعت رو به خرج دادید و به صورت عمومی گفتید و دیدم در پستی که گذاشته بودید خیلی خودتون رو به شکلی در واقع تقبیح می‌کردید که چرا کاری نکردید اون موقع، چرا متوجه نشدید. پیام شما به عنوان کسی که الان داره به صورت عمومی این رو میگه به مادرانی که ممکنه فرزندانشون تجربیات مشابه داشته باشن چیه؟ ابتدا اجازه بدید که من سلام کنم خدمت مخاطبین شما و همینطور واقعا تشکر کنم از امین که در سن 20 سالگی اینو با من در میون گذاشت و امثال امین ها، و تشکر کنم از تمام زنها و مردهایی که به این موج و به این جنبش و به این هشتگ تجاوز و شکستن سکوت پیوستن. خب خیلی مصاحبه سختیه، به همون اندازم واقعا خوشحالم. روز بسیار بزرگ و مهمیه برای من، برای اینکه احساس میکنم که متجاوزینی که دارن تماشا میکنن چشم در چشم شدیم. این خودش یک عدالت، شکستن سکوت، شکستن به وجود اومدن یک عدالت برای خود اون قربانی، برای مادر قربانی، برای خانواده قربانی، برای عزیزان قربانی. دوست ندارم از واژه قربانی استفاده کنم، برای اینکه از دید من امین قربانی نیست، چون سکوتش رو شکست. به نوعی سکوت یعنی قربانی، سکوت کردن یعنی قربانی. و عملا فکر میکنم که امین هرگز تمایل نداشت قربانی باشه و من هم همینطور، و به همین دلیل یکی از بزرگترین مسائلی که تو سکوت رو میشکنی، میخوای جلوگیری کنی از آسیب کودکان دیگه، میخوای آگاهی تولید کنی، میخوای ترویج کنی، صداتو به مردم برسونی که کودک دیگه در خطر نمونه، کودک دیگه قربانی نشه، مادر دیگه رنج دیده نشه، پدر دیگه رنج دیده نشه، این رنج ها تکرار نشه و این آسیب شناسی شه، تحلیل شه، بررسی بشه، به جای این فضاهایی که به وجود میاد، فضاهای آسیب زننده ژورنالیستی زن ستیزانه، فضاهای مرد سالاری، و به جای اسلحه‌شون با هشتگ ها و با کلمات در فضای مجازی در حال ترور قربانی و خانواده قربانی هستند و در جستجوی مقصرن. هیچ کس در این وادی مقصر نیست به غیر از یک سیستم بیمار با عدم آموزش و عدم آموزش فرهنگی، عدم آموزش جنسی، در یک سیستمی که جنس و جنسیت زن و مرد تابوه، صحبت در موردش تابوه، چه برسه در رابطه با آگاه کردن مادر و خانواده در رابطه
ببخشید برای اینکه برام خیلی سخت این متوجهم. در رابطه با شخص، در رابطه با کودکش، در رابطه با فرزندش، در نظام آموزشی در مدرسه به هیچ عنوان امکانات وجود نداره. برای خود مادر امکانات وجود نداره. رابطه مادر و کودک روانکاوانه نیست و امکانات روانشناسی وجود نداره. ما در یک بستر کاملا محدود، بدنهای ما نیستن. بدنهای ما داریم در فضاهای مجازی دائم به هم تجاوز میکنیم، دائم حق و حقوق همدیگر رو پایمال میکنیم، دائم به هر حال آسیب میزنیم. و چطور ممکنه ما این چیزهای اولیه و بیسیک جامعه شناسی رو ما نمیشناسیم هنوز؟ اینا هنوز جای آموزش داره. و من در اون سن، در مقطعی که از امین 10 ساله بود، من 26 سال بیشتر نداشتم. در یک جامعه مرد سالار، سنت سالار، مذهب سالار، دین سالار و آلت سالار و آلت پرور داشتم زندگی میکردم و هیچ گونه آگاهی جنسی نسبت به جنس خودم به عنوان یک زن وجود نداشت. چطور ممکن بود بتونم این رو آسیب شناسی کنم در کودکم؟ درسته خانم اکبری، چون فرصتمون کم هست میخوام به این هم بپردازم. سیستم نظام غیر آموزشی در مقصره. میدونم که خیلی بحث دشواری هست. ممنونم از وقتی که در اختیار ما قرار دادید و اینقدر سلیس دارید صحبت میکنید. تصاویری که در حین مصاحبه با فرزندتون پخش می‌کردیم مربوط به فیلمی هستش که آقای کیارستمی ساخته و پسر شما هم در اون بازی می‌کرد و در پستی که شما گذاشته بودید اشاره کردید که در اون زمان شما و آقای کیارستمی متوجه این داستان نشده بودید. در واقع روح هیچ کس، نه شما نه آقای کیارستمی، خبر نداشت. برای اینکه بعضی‌ها بد برداشت کردن خواستم این فرصت رو بدم که اینجا روشن بشه. اصلا ببینید، برداشت همواره با جملات و کلمات برخوردهای ژورنالیستی سطحی زرد میشه، به خصوص اگه پای بزرگان بیاد وسط. بنده هدفم بر این بود که حتی یک استاد بزرگ، حتی یک کسی که در جایگاه اسطوره است، با بازبینی 120 ساعت از زندگی خصوصی امین این رو ندید. حتی اگه نقادانه نوشته باشم که اون کودک، پیام من به مادرها و به پدرها چنین است: کودکان، عکس‌ها، فیلم‌ها، این مانیای امروز داره این حرفو میزنه، نه مانیای 26 ساله‌ای که از این آگاهی برخوردار نبود. بنده در این جامعه در لندن تونستم قوانین و حقوق یک کودک رو شناسایی کنم. عکس‌ها و فیلم‌های خصوصی زندگی کودک حقوق اون کودکه. ما اجازه نداریم بدون آگاهی اون کودک از اونها استفاده کنیم. بدن کودک حقوق اون کودکه. وقتی اینها حریم شناسی نمیشه، وقتی ما میایم اینها رو مینویسیم و برداشت‌های زرد واقعا ژورنالیستی و هشتگ‌های بیمار و بدون چیز بررسی و قربانی، دوباره قربانی تر میشه. ما از اون مادر یک موقعیت قربانی تر میسازیم و از اون کودک. این واقعا یک فاجعه است و واقعا نشون میده که جامعه ما همچنان نیاز به کار داره، همچنان با نگرش کاملا عقب افتاده به این ماجراها. یعنی نیاز به شناسایی، نیاز به ترویج، نیاز به بازشناسی و آسیب شناسی داره. و واقعا من اون مطلبی که گذاشتم یک نوع درد مادرانه بود، یک صدای عاجزانه مادرانه بود. این سرزنش همواره با مادری که این تجربه رو داره، با تک تک اعضای خانواده‌ای که این تجربه رو دارن هست، حتی با معلم اون کودک هست. چرا من نفهمیدم؟ این یک چرای سرزنش آمیزه، یک چرای خود تخریبانه است، نه یک چرای محکوم کننده. ممنونم از شما. نه یک چرای انگشت اتهام. خانم اکبری، بحث بسیار جدی و مهمی هست. فکر کنم تأخیرم داریم از زمانی که صدای من به شما میرسه. مانی اکبری، من از شما بسیار ممنونم. این بحث تازه باز شده و میدونم که هم در این شبکه هم در شبکه‌های دیگه احتمالاً این موضوعی نیستش که امروز و فردا تمام بشه، بهش خواهیم پرداخت. از شما بسیار سپاسگزارم و همینطور از فرزندتون که این شجاعت رو به خرج دادید و در این برنامه شرکت کردید. همونطوری که پیشترم بهتون گفتم، شخصی که این روزها در فضای مجازی به تجاوز و تعرض جنسی متهم شده ساعتی پیش در تهران دستگیر شده. کسی که به گفته روایتگران این تجاوزها قربانیانش رو به بهانه‌های مختلف به خونه دعوت می‌کرد و بعد از بیهوش کردن قربانیان به اونها تجاوز می‌کرده. اما نقش رسانه‌های اجتماعی به خصوص توییتر چه بود؟ ماجرا از اونجا شروع شد که تعدادی از کاربران رسانه‌های اجتماعی با هشتگ‌های مشخص شروع کردن از تجربیات خودشون از تجاوز و تعرض جنسی حرف زدن. در مدت زمان خیلی کوتاهی هزاران نفر با استفاده از هشتگ‌هایی مثل سکوت نکنیم، حرف بزنیم و من هم تجربه هاشون رو به اشتراک گذاشتن، مثل همینایی که چند تاشون رو روی صفحه می‌بینید. تجربه های دردناک و گاهی قدیمی که بسیاری برای اولین بار بعد از سالها سکوت جرأت پیدا کردن دربارشون حرف بزنن. آیا دوران سکوت واقعا تمام شده؟ آیا فضای مجازی این بستر رو فراهم کرده تا
قربانیان آزار جنسی با شهامت بیشتری از تجربه هاشون بگن. با این موجی که در این چند روزه دست کم راه افتاده، حداقل به نظر میاد که اینطور باشه. همکارم نیکی محجوب اینجاست. نیکی، اول با این خبر شروع بکنیم که بعد از این داستان شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ای شدن این تجاوزها و تعرضها، برای اولین بار حالا می‌بینیم که دستگاه قضایی هم وارد شده. آره، ببین امروز که اومدن اعلام کردن که یک نفر رو بازداشت کردن که عمده افرادی که شاکی پرونده این آدم بودن در شبکه‌های اجتماعی در موردش حرف زدن، اسم کیوان اماموردی خیلی مطرح شد و بعد خبرگزاری فارس و بقیه خبرگزاری‌ها اومدن تایید کردن که بله این همون فردی هستش که بازداشت شده و حتی فرمانده پلیس تهران بزرگ اومد گفت از تمام شاکی‌ها میخواد که بیان با تاکید بر اینکه هویتشون محفوظ خواهد ماند بیان شکایت کنن و بررسی میشه. نگرانی که الان بعضی از شاکی‌ها دارن این هستش که از این پرونده مدتی گذشته. نگرانیشون اینه که خب مثلا اگر بیان و این شکایت رو برن به پلیس امنیت بگن، آیا ممکن هست که پلیس امنیت بخواد با اونها برخورد خشونت‌آمیزی بکنه؟ چون خب در هر حال اونها هم یک طرف این پرونده هستن و یه سری سوال جواب ازشون مطرح میشه. مخصوصا تو شرایط ایران. اصلا کلا پوشش این داستان تعرض‌ها و تجاوزهای جنسی داستان پیچیده‌ای هست. همین طور هم هست که می‌بینیم از یه طرف در شبکه‌های اجتماعی داره منفجر میشه، ولی از یک نظر دیگه رسانه‌های عمومی به خصوص که بیشتر تلویزیون‌ها به هر حال اینجا در لندن هستن با محدودیت‌ها این رو پوشش میدن. شاید برای خیلی سوال باشه واقعا که چرا نام‌های بیشتری گفته نمیشه. خیلی از ما در توییتر و اینها میپرسن. واقعیت اینه که محدودیت‌های قانونی زیادی هست. شما میدونم در سایت هم با احتیاط بسیاری کار میکنید، چون همون قدری که این اتهام‌ها مهم هستن و قربانی‌ها و کسانی که آسیب دیدن مهم هستن، اشتباه کردن و اتهام زدن به دیگران هم ریسک بالایی داره. دقیقاً. ببین یه چیز دو طرفه است. یعنی اولا که ما رسانه‌ایم، هممون روزنامه‌نگاریم، وظیفمون صحت سنجی. اینکه وارد یک بازی بشیم و به خاطر اینکه الان یه موضوعی داغ پس بهش بپردازیم ما رو از وظیفه‌ای که داریم دور میکنه. ما باید اطلاع رسانی بکنیم با اطلاعات درست، برای اینکه اگر یک دونه از این اطلاعاتی که الان داره در شبکه‌های مجازی منتشر میشه به هر دلیلی تکذیب بشه، اتفاقی که میفته اینه که اون قربانی‌ها هستن که مجبور میشن مجددا ساکت بشن، اون قربانی‌ها هستن که در خطر قرار میگیرن. به این دلیل هستش که نیاز هست به صحت سنجی، نیاز هستش که مطمئن باشیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که خیلی وقتها در اصل ثابت کردن این موضوع بسیار کار سختیه. دقیقا. در ایران که خب قوانینش کاملا متفاوته، اصلا شما آزار و اذیت جنسی رو نمیتونین ثابت بکنین چون قانونی برای این مسئله خاص ندارن. در مورد تجاوز اون هم به شرطها و شروطها. این طرف هم به دلیل قوانین سختی که وجود داره امکان شکایت هست، ولی پروسه سختیه و دقت مهمترین نکتهشه. دقیقاً همینطوری که میگیم، ما هم تمام تلاشمون رو میکنیم. طبیعتاً بهتری نیستیم ولی سعی میکنیم که با دقت کافی این موضوع رو بررسی بکنیم. خبری نیستش که ولش بکنیم. حتما در روزهای دیگر هم با توجه به حجم اتفاقاتی که داره میفته همچنان پوشش میدیم. ساعتی پیشم در رابطه با همین واکنش‌ها باید بگم که وکیل آقای آیدین آغداشلو در بریتانیا در نامه‌ای به ما گفته که موکلش تمامی اتهامات مطرح شده درباره آزار جنسی رو رد میکنه و اون رو افترا میدونه. این هم اضافه کنم که ایران اینترنشنال همچنان مایل هستش که با آقای آغداشلو اگر مایل باشن مصاحبه کنیم. بریم به خبرهای دیگر. خبر سختی بود. بریم به داستان دیگر. رافائل گروسی، دبیرکل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که به تهران رفته، در توییترش نوشته که جواد ظریف برای همکاری‌های بیشتر با آژانس اعلام آمادگی کرده. گروسی پیشتر از مقامات ایران خواسته بود دسترسی بازرسان آژانس رو به دو مکان، یکی در اطراف اصفهان و دیگری در نزدیکی تهران فراهم کنه. بخشی از حرفای امروز ظریف، صالحی و گروسی رو با هم بشنویم. کار ما با آژانس یک کاریه بر اساس اصل شفافیت که جمهوری اسلامی ایران داشته. قرار شد که آژانس به صورت حرفه‌ای و مستقل کار خودش رو پیش ببره و ما هم در چارچوب تعهداتی که داریم عمل بکنیم. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بر اساس تمایلات شخصی مدیر کل تصمیم گیری نمی‌کنه. ما یک سری اصول، رویه‌ها و مهمتر از اون اسناد حقوقی تثبیت شده، اساسنامه، پادمان جامع و پروتکل الحاقی رو داریم که فعالیت‌های آژانس رو هدایت می‌کنن.
ساعتی پیش هم وزیر خارجه فرانسه در گفتگوی تلفنی با محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران خواستار همکاری ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و فراهم کردن دسترسی‌های لازم شد. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، به نظر میاد هم مقامات فرانسوی و هم آژانس بین‌المللی انرژی اتمی الان تمرکزشون رو گذاشتن برای دسترسی‌های بیشتر در ایران. بله، دقیقاً این یکی از موضوعات نگرانی آژانس و کشورهای اروپایی، مسئله‌ای که میتونه یک بار دیگه پرونده ایران رو به شورای امنیت سازمان ملل ببره و وضعیت رو از اینی که هست بحران‌تر بکنه. به نظر میرسه حالا به دنبال مخالفت کشورهای اروپایی با فعال شدن مکانیزم ماشه از سوی آمریکا، ایران هم چراغ سبز نشون داده به بازدید از 2 سایت مورد نظر آژانس، چیزی که آژانس بیش از 7 ماه خواستار دسترسی به اونها شده و بیش از 1 ساله که سوالهایی رو در موردش مطرح کرده، ولی ایران حاضر نبوده تا اینجا جوابهایی رو بده و دسترسی‌ها رو فراهم بکنه. اینطور که از صحبت‌های امروز برمیاد گفتگوها موفق بوده، طرفین اظهار رضایت کردن از دیدارها و گفتگوهاشون، هرچند که گفتگوها پشت درهای بسته بوده. گفته شده که فردا قرار هست که نتایج اون اعلام بشه. احتمالاً توافقنامه بین ایران و آژانس به امضا میرسه که بعد از دیدار آقای گروسی با حسن روحانی رئیس جمهوری ایران این موضوع اعلام میشه. به هر حال باید ببینیم که آیا آقای گروسی قبول میکنه که پرونده مربوط به فعالیت‌های گذشته ایران رو، یعنی در سالهای حدود 2000 که احتمال این میرفت که ایران داره روی بمب هسته‌ای کار میکنه، رو مختومه اعلام بکنه و دیگه سراغ این پرونده رو نگیره، رو انجام میده یا نه، با توجه به اطلاعاتی که حالا اسرائیل میگه از ایران خارج کرده. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم. وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو بعد از اسرائیل به سودان پرواز کرده. نخستین پرواز مستقیم بین این دو کشور. قرار آقای پومپئو در ادامه سفرش به امارات متحده عربی هم بره که به تازگی روابطش رو با اسرائیل عادی کرده. گمان میره که شاید سودان هم یکی دیگه از کشورهایی باشه که به زودی روابطش رو با اسرائیل عادی میکنه. دقایق پیش هم وزارت خارجه آمریکا اعلام کردش که در رابطه با عادی سازی روابط بین اسرائیل و سودان پیشرفت‌های زیادی در گفتگوهای وزیر خارجه آمریکا با همتاش در سودان صورت گرفته. پومپئو در سودان گفته که این کشور در حال گذار به یک دوران دموکراتیکه. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان، با ماست. آقای صدزاده، اسم سودان رو کمتر میشنویم ولی داره یک تحولات گسترده‌ای به نظر اونجا هم صورت میگیره. 2 تا زاویه مهم هستش. یکی بحث دموکراتیک شدن سودان و برداشتن سودان از لیست کشورهای تحت تحریم آمریکا تروریستی هست و دیگری عادی شدن روابط با اسرائیل. آیا به نظر شما 2 کشور دارن به شکلی از این به عنوان اهرم علیه هم استفاده میکنن؟ نه به عنوان اهرم. امروز حتی نخست وزیر سودان گفت که یکی رو نباید در گروی دیگری گذاشت، یعنی خط زدن یا برداشتن سودان از لیست تروریستی که در این لیست ایران است و کره شمالی هست و سودان، این رو نباید منوط کرد به مسئله به اصطلاح عادی سازی روابط سودان با اسرائیل. سودان با اسرائیل رابطه داره. سوال این است که آیا بایستی که مثل امارات متحده عربی الان اینو علنا کرد یا نه؟ این شورای انتقالی آزادی که به هر حال جنبشی بود که عمرالبشیر رو ساقط کرد، اعلام کرده که این حکومت دوران گذار صلاحیت به اصطلاح عادی سازی روابط با اسرائیل رو نداره، فقط یک وظیفه داره و اون همین است که تثبیت اوضاع سیاسی، بعدم انتخابات، بعدش ما میریم به طرف به اصطلاح عادی سازی روابط. ولی در این باره هم طور که شما گفتین صحبت کردن و ظاهرا آمریکایی‌ها از این صحبت هم خیلی به اصطلاح راضی هستن. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت، ممنونم از شما. دومین روز همایش حزب جمهوری‌خواه آمریکا در حال برگزاری. نگاهی بندازیم به وضعیت این حزب در آستانه 59مین انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. جمهوری‌خواهان ترامپ و معاونش مایک پنس رو رسما به عنوان نامزدهای حزب در انتخابات ماه نوامبر معرفی کردند. حزب جمهوری‌خواه تا به حال 19 رئیس جمهوری به کاخ سفید فرستاده و امسال هم امیدواره در انتخابات روز 13 آبان ترامپ برای 4 سال دیگه در کاخ سفید بمونه. ترامپ امسال با وعده ایجاد شغل و برنامه‌های اقتصادی به میدون اومده، از جمله ایجاد 10 میلیون شغل در 10 ماه، تقویت پلیس، حمایت از تولید داخلی و همینطور مبارزه با
گروه‌های رادیکال. همکارم آرش علایی از محل برگزاری کنفرانس جمهوری‌خواهان با ما هست. در 1 دقیقه قراره به ما بگه که اونجا چه میگذره. همایش ملی جمهوری‌خواهان در اینجا در شهر شارلوت در ایالت کارولینای شمالی الان داره برگزار میشه. لیست بلند بالایی از سخنرانان مذهبی، افراد عادی، شخصیت‌های سیاسی که اومده بودن از دونالد ترامپ حمایت کنن. آقای دونالد ترامپ دیروز در شهر شارلوت بین 400 تا از نماینده‌های حزب جمهوری‌خواه حاضر شد، در مورد انتخابات صحبت کرد. گفت دموکرات‌ها میخوان انتخابات رو با تقلب ببرن. ادعا کرد که میخوان رأی مردم رو دموکرات‌ها مخدوش کنن. رأی دادن از طریق پست رو زیر سوال برد. گفت دموکرات‌ها میخوان 80 میلیون برگه رأی رو از طریق پست مردم بفرستن، اونا پر کنن، دوباره بفرستن خونه. سوالات زیادی پرسید در این مورد. گفت از کجا معلوم که خیلی از این شهرها و اداره‌های پست که توسط دموکرات‌ها اداره میشه این رأی‌ها رو اصلا به محله‌های جمهوری‌خواه نفرستن و اونجوری انتخابات پیش روی آمریکا به آشوب کشیده خواهد شد. در طول 2 روز آینده هم شخصیت‌های دیگه سعی خواهند کرد کنتراستی بین آمریکای ترامپ و آمریکای جو بایدن با آمریکایی‌ها نشون بدن. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در شارلوت در کارولینای شمالی، و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امروز. تا فردا همین موقع، بدرود.